برنامه تن است و ایران دل. با درود به هم‌میهنان گرامی در سراسر دنیا، مخصوصا در ایران بزرگ. این سومین برنامه درباره پروژه مهسا اکت هست که در خدمت شما هستیم و جا داره که تبریک بگم به خاطر تمام زحماتی که دوستان کشیدن در این دوره و عذر میخوام همینطوری خط روی تلفن‌های ما میاد و من مجبور میشم که اینا رو قطع کنم. برمیگردم به صحبتمون که این سومین برنامه است درباره پروژه مهسا اکت و امروز در خدمت مهمان عزیز و ویژه‌ای هستیم که بیشترین اطلاعات رو در این زمینه داشته و داره و همچنین بگم که این پروژه شماره 136 SOS ایران هست. آنچه که شما در این برنامه میبینید به زحمت و به تلاش گردانندگان SOS ایران تهیه داره میشه و همینجا هم خواهش میکنم از همه دوستان و عزیزانی که صدای ما رو میشنون بتونن وارد این برنامه بشن و به هر حال عضوی از این سازمان بشن، چرا که این سازمان همواره الان چندین ساله که داره تلاش خودش رو میکنه و برای برگزاری در واقع پیش برنامه‌های 100 روز اول پس از براندازی نظام جمهوری اسلامی فعالیت میکنه و همچنین فعالیت اصلی SOS ایران برای براندازی این ماشین مبارزه هست که براندازی رژیم جمهوری فاسد اسلامی رو به دنبال خواهد داشت. بیشتر از این معطلتون نمیذارم، میریم وارد برنامه بشیم. من از دوست گرامی خودم خانم هنگامه ابراهام میخوام که ضمن حضور در برنامه شما رو بیشتر با اطلاعات خوبی که در این مورد دارن مطلع کنن از آنچه که میگذره. درود بر شما مانا جون. درود، بسیار خوش آمدید و سپاسگزار از حضورتون هنگامه جان. اول که واقعا به شما تبریک میگم، خجسته باد و فرخنده باد، به قول واژگان فارسی بسیار شیرین ما، همایون و خرم باد این پیروزی برای شما و تیمتون که خیلی زحمت کشیدید. من شاهد لحظه لحظه زحمات شما بودم و مخصوصا این روزهای پر استرس و پر هیاهوی 2 هفته 3 هفته اخیر که خیلی تلاش شد تا این برنامه بتونه در واقع مهسا اکت از هفت‌خوان رستم رد بشه و به دست پرزیدنت بایدن برسه و امضا بشه. خوشحال میشم اول که خودتون یه مقداری دوباره در مورد خودتون توضیح بدید، صحبت کنید، چون به خیلی ها ممکنه برای بار اولی دارن این برنامه رو میبینن و شما رو نمیشناسن. خوشحال میشم که شما توضیحاتی در مورد خودتون بفرمایید. خواهش میکنم. با کمال میل، خیلی ممنون. واقعا این یه افتخاریه که واسه همه ما توی جامعه ایرانی آمریکا هست. این زحمت همه ما هستش. من هنگامه ابراهام هستم. من متولد ایران هستم. تا 14 سالگی ایران بزرگ شدم. بعدش ما اومدیم و آمریکا بودم از 14 سالگی و حدود 4 سال پیش وقتی که یه سری توی سیاست آمریکا اختلاف پیش اومده بود، همسر من به من پیشنهاد کردش که من وارد سیاست محلی شهر خودمون بشم و به عنوان یه مادر، به عنوان یه بیزنس اونر برم صدای مردم باشم توی شهرداری خودمون. و بعد از اون دیگه من همینجوری افتادم توی خط سیاست و الان 4 سال گذشته من دارم توی حزب جمهوری خواه آمریکا کار انجام میدم واسه حالا چه جامعه ایرانی چه جامعه آمریکایی. و 2 سال گذشته هم بعد از اینکه دختر گلمون مهسا رو کشتن در سپتامبر 2022 من دیگه وارد جامعه ایرانی شدم و از این رابطه هایی که با جامعه سیاسی آمریکا، چه کنگرسمن‌ها چه سناتورها چه هر کسی که بود ساخته بودم، از اون استفاده کردم که بتونیم واسه ایران و آزادی ایرانی کاری انجام بدیم و الان هم اینجا هستیم. بسیار عالی، سپاسگزارم.
جهت اطلاع دوستان بگم که هنگام جان مادر 2 فرزند هم هست، یعنی هم یک زن هست، هم مادر هست و هم به عنوان یک همسر داره فعالیت خودش رو انجام میده. و اینجاست که اون در واقع واژگان زن، زندگی، آزادی معنی پیدا میکنه که چطور زنان ما که بستر یک جامعه هستند، قاعده هستی یک جامعه هستند، اینها چگونه فعالیت‌های خودشون رو در راستای مسائل انسانی، در راستای آزادسازی انسان‌ها از اسارت و بردگی، مخصوصا در سرزمین ما، دارن به انجام میرسونن. من شخصا خودم به عنوان یک ایرانی از شما و تیم فعالتون سپاسگزاری میکنم. هنگام جان، با توجه به اینکه خب ما میدونیم مهسا اکت یک در واقع طرح و یک لایحه‌ای هست برای اینکه جمهوری اسلامی و سردمدارانش رو مثل خامنه‌ای دجال و همچنین رئیس جمهورش رو تحت فشار قرار بدن و در واقع تحریم کنن اینها رو. به هر حال میگم 1.5 سال شاید هم بیشتر. خوشحال میشم شما تاریخچه‌شو به ما بگین که از کی شروع کردین، که این چطوری انجام شد و در واقع چه مفادی رو، چه مواردی رو داره در این مهسا اکت در نظر میگیره که شما شروع کردین. لطفاً اولی تاریخچه بدین و اینکه این چه مواردی رو به شکل دقیق پیگیری میکنه. چشم، مرسی. اولین کاری که واسه این لایحه انجام شد در اکتبر سال 2022 بود که یه کنگرسمن توی ایالت ایندیانا به اسم جیم بانکس اومد و این لایحه مهسا که همونجور که شما فرمودین تحریم میذاره روی دفتر خامنه‌ای و رئیسی و هر دفتر دیگه و هر شعبه دیگه که زیر این 2 نفر کار میکنن اونا هم تحریم میشن واسه جنایت هایی که بر علیه چی میگن جون انسان ها دارن انجام میدن، human rights violation بهش میگن. ولی متاسفانه به خاطر اینکه ما در سال 2022 کنگره آمریکا اکثریت دموکرات داشتن و جمهوری خواه زیاد اکثریت نداشتن، این لایحه به جایی نرسید و وقتی که سال 2023 شکل مجلس آمریکا عوض شد و جمهوری خواه ها اومدن و اکثریت مجلس رو گرفتن، وقتی که ایشون در ژانویه سال 2023 دوباره این لایحه رو آوردن توی مجلس، ما تونستیم با نماینده های کل کشور تماس بگیریم تو ایالت های مختلف، گروه های خیلی آدمایی که هیچ وقت اصلا سیاست آمریکا هیچی نمیدونستن ولی اومدن زنگ میزدن، ایمیل میکردن، بعضی فکس میفرستادن، نامه مینوشتن و ما تونستیم در سپتامبر پارسال، سپتامبر 2023 این لایحه رو توی کنگره پاس بکنیم با 410 تا رأی مثبت. ما 435 نفر تو کنگره آمریکا داریم، 410 نفرشون به این رأی مثبت دادن و مرحله بعدی این می بودش که بره توی سنای آمریکا که اون 100 نفر سناتوری که توی سنا هستن به این رأی مثبت بدن. اگه اون مرحله رم پاس میکرد بعد میرفت توی میز رئیس جمهور که امضا بشه به قانون. متاسفانه یک سناتور دموکرات توی مریلند به عنوان بن کاردن که رئیس Foreign Affairs Committee سنات میشه، Foreign Affairs Committee رو شما واسه من فکر کنم باید ترجمه کنین. بله، نیروی در واقع خارجی کانگرس، اونایی که با کشورهای خارجی در ارتباط هستن تا در واقع بتونن با روی مسائل اونها کار میکنن. دقیقاً ایشون نمیذاشتن این لایحه توی این کمیته به جایی برسه. مرسی، کمیته روابط خارجی، خیلی ممنون. و باعث شد که این بمونه توی این کمیته و ما هی زنگ هی نامه هر چقدر ما سعی می‌کردیم به جایی نمی‌رسیدیم
تا اینکه 16 آپریل که 2 هفته گذشته بود به ما خبر اومد که بالاخره این آقا تصمیم گرفتن که ببرن این لایحه رو توی روابط خارجی کمیته، اینو بیارن بالا که بره توی سنا. ما وقتی که داشتیم این میتینگ کمیته رو نگاه میکردیم دیدیم که چند تا از سناتورها با عصبانیت از این میتینگ اومدن بیرون و همه سناتورهای جمهوری خواه بودن. بعد ما متوجه شدیم که این آقای کاردین این لایحه رو، متن اینو عوض کرده و اومده یک چیزهایی به این اضافه کرده که به جای اینکه به مردم ایران کمک بشه، به زیر اسم کمک به آدم‌های معمولی به جمهوری اسلامی اینا پول میدادن. ما خیلی ناراحت بودیم، نمیدونستیم چی کار کنیم. یه 2 روز که گذشت، ما فرداش 2 روز گذشت، جمعه یکو فهمیدیم که این رئیس مجلس کنگره آمریکا که چه مرد نازنینی هست، آقای مایک جانسن، اومد و این لایحه محسا اوریجینال کاپیش که از اول پارسال اومده بود، هیچکی به هیچ دستی نزده بود، تحریمای سخت همش مونده بود، اینو توی پکیج بیل اینترودیوس کرد توی کنگره. شنبه کنگره اینو پاس کرد، 3 شنبه سنا اینو پاس کرد و 4 شنبه آقای بایدن اینو امضا کرد و الان اسم جوون زیبای ما مهسا شده قانون کشور آمریکا و هیچ کسی نمیتونه اینو دستی بهش بزنه و هیچ کسی نمیتونه با این کاری بکنه و این یک موفقیت خیلی خیلی بزرگه واسه جامعه ایرانی. ما در این 45 سالی که جمهوری اسلامی توی ایران مردم ما رو گروگان گرفته، من فکر نمی کنم جامعه ایرانی تا حالا کار به این بزرگی کرده باشن که یه لایحه رو، نه تنها لایحه رو درست بکنن، اینو بکنن قانون کشور آمریکا. این تایملاین یا مراحلی بود که این 2 سال گذشت واسه مهسا. بسیار عالی. خیلی سپاسگزارم از توضیحات کامل و مفصل شما. من نمیدونم صدای من رو اتاق فرمان دارن؟ بله. بسیار عالی، توضیحات کاملا مفصل و بسیار ممنون. آنچه که هنگام جان اینجا مطرح کرد، ببینید این موفقیت واقعا خیلی بزرگتر از اونیه که ما الان 2 نفره نشستیم و در یک تلویزیونی که به هر حال کار خودش هم کارزار با جمهوری اسلامی هست داریم بیانش میکنیم. من به همینجا لازم هست که از گردانندگان این تلویزیون و جناب دکتر ایمان فروتن هم تشکر کنم به خاطر تمام مبارزاتی که این سالها داشتن و اینقدر این مهسا اکت رو قوی میدونستن و میدونن که بایستی به برحال اطلاع همه مردم برسه. همونطوری که هنگام جون هم اشاره کرد، واقعیت همینه. یعنی وقتی شما در این 45 سال نگاه میکنید، تمامی بازی‌های بسیار پیچیده لایه، یعنی واقعا مثل یک لابیرنت حلزونی ما ظرف این 45 سال بازی خوردیم، هم از جهان بیرون و هم از داخل. و این بازی هایی که با ما شد همیشه باعث شد که این مردم عزیز کشور ما و سرزمین ما مدام در واقع سپرس بشن و فشرده تر بشن و زیر یوغ بردگی و بندگی و ذلت و تحقیر جمهوری اسلامی زندگی کنن.